سلام، احوال شما؟ توی فصل 4 فیزیک دهم هستیم. یه مبحث بسیار مهم که میدونم بچه ها توش بسیار زیاد دچار مشکل میشن و امروز قراره بگیم. پس خیلی خوب حواسا رو جمع کنین، به شدت تمرکز و بالا ببرین که درس امروز رو خیلی خوب یاد بگیرین. از اینکه با لایک و کامنت و سابسکرایباتون ما رو حمایت میکنین و به دوستاتون معرفی میکنین، خستگی ما رو در میکنین، بسیار ممنونم ازتون، متشکرم. خب شروع میکنیم درس امروزمون رو که راجع به تغییر فاز یک ماده است و محاسبه گرمایی که در این تغییر فاز لازمه که ما به دست بیاریم. اولا در پیرامون ما، در جهان اطراف ما، مواد به 3 حالت یا 3 فاز جامد، مایع و گاز وجود دارن و میتونیم مواد رو با دادن گرما بهشون یا گرفتن گرما از اونها فازها رو تغییر بدیم، از جامد به مایع، از مایع به گاز و یا برعکس، و همینطور از حالت جامد به گاز و برعکس اون. هر کدوم یه اسمی داره و به یه طریقی قابل محاسبه و اندازه‌گیریه. قبل از اینکه من وارد این ماجراها بشم بگم بهتون که ما قبلا تو ویدیوهای قبلی که اینجا من براتون لینکش رو میذارم راجع به محاسبه گرما وقتی که یه ماده تغییر دما میده صحبت کردیم. گفتیم اگه یه ماده گرم بشه دماش افزایش پیدا میکنه. برای محاسبهش از فرمول کیو مساویه MC دلتا تتا یا MC تتا دو منهای تتا یک استفاده کردیم. اگر دمای جسم بالا بره یعنی گرما بگیره، این فرایند گرماگیر باشه، کیو حتما مثبت میشه. برعکسش وقتی جسم رو سرد میکنیم یعنی تتا دو از تتا یک کوچیکتر بشه، این فرایند گرمادهه یعنی جسم سرد شده، مثل وقتی که جسم رو میذارید داخل یخچال. یا اگر گرماگیر باشه مثل وقتی که بهش حرارت میدید دما بالا میره. پس ما تو هر دو حالت این شکلی که گفتیم تغییر دما داریم. اما امروز راجبه فقط تغییر فاز میخوایم حرف بزنیم که خیلی با این مبحث متفاوته و میخوام که اینو کاملا فراموشش کنید. این فرمول فقط مال زمانیه که ما مادهمون داره دماش عوض میشه، از یه دمایی به یه دمای دیگه میرسه. نکته مهم رو همینجا بگم که اگر یه ماده تغییر فاز بده در طول تغییر فاز، حالا از جامد به مایع، از مایع به گاز، از جامد به گاز و برعکس همه اینا، دماش به طور کلی ثابت میمونه و اصلا دچار تغییر دما نمیشه. پس چون دما تغییری نمیکنه دیگه اصلا این فرمول به کار ما نمیاد و ما باید راجع به فرمول های جدید حرف بزنیم. اما چرا گفتم حتما ویدیوهایی رو مربوط به اینو ببینید؟ چون ما گاهی مسائلی داریم که توش هم تغییر فاز وجود داره هم تغییر دما، یعنی هر دو مطلب ترکیب شده. پس هر دو رو باید بشناسید و هر دو رو باید بلد باشید. خب بریم سراغ درس امروزمون که میگه 3 حالت تغییر فاز و اگر از حالت جامد به مایع بخوایم بررسی کنیم که اصل مطلب درس امروزمون راجع به اینه، همونطور که از قبل میدونید به این تغییر فاز اسمی که گذاشتیم گفتیم ذوب. یعنی وقتی یه جامد تبدیل میشه به یه مایع میگیم ذوب شده، مثل وقتی که مثلا یخو میذارید توی دمای محیط بعد از یه مدت تبدیل میشه به چی؟ مایع. این عمل فرایند گرماگیره یعنی کیو حتما مثبته، یعنی جسم گرما بهش داده میشه تا از حالت جامد به مایع تبدیل بشه. برعکسش اگر شما مایع رو بخواید به جامد تبدیل کنید میدونید اسمش هست انجماد. این فرایند گرما از دست میده، مثل وقتی که شما یه ظرف آب رو میذارید تو فریزر، کاری که یخچال فریزر روی اون آب انجام میده اینه که انرژی الکتریکی مصرف میکنه و از اون گرما میگیره و گرماشو که گرفت حالا مایع تبدیل میشه به جامد، آب تبدیل میشه به یخ.
فرایند بعدی یا تغییر فاز بعدی بچه ها مایع به گازه. تبدیل مایع به گاز بچه ها اسمش میشه تبخیر. مثل وقتی که یه ظرف آب مثل کتری رو که پر از آب میذارید روی گاز و بهش گرما میدین شروع میکنه به بخار شدن. این باز فرایند گرماگیره، پس باید بهش گرما بدیم. برعکسش که گاز به مایع است بچه ها اسمش میشه میعان و اون فرایند میشه گرماده. میعان رو اگه بخوام مثال بزنم که درکش کنید، همون کتریه رو فرض کنید که شما میاین یه مثلا ظرف فلزی مثل یه سینی فلزی رو اگر بگیرید بالای این کتری، قطره های آب رو روی سینی حتما میبینید که بخار تبدیل شده به چی؟ مایع و عمل میعان صورت گرفته. اینا رو بیشتر بچه ها این تغییر فازا رو میبینید تا این تغییر فازی که اینجا نوشتم، تبدیل جامد به چی؟ گاز. وقتی جامد به گاز تبدیل میشه اسم این فرایند رو میذارن تسعید. این جام حتما گرما لازمه به جسم داده بشه. برعکسش اگر چگالش رو بخوایم بگیم تبدیل گاز به جامده که یه فرایند گرمادهه. حالا مثالای اینا رو هم بگم که بهتر درک کنین. جامد به گاز بچه ها مثل نفتالین. نفتالین رو اگر شما یه گوشه از اتاقتون بذارین، بعد از یه مدت ببینید دیگه وجود نداره، غیب شده. چی شده؟ جامد به بخار تبدیل شده، از بین میره. پس این تبدیل رو میگیم چی بچه ها؟ تسعید. برعکسش گازی که به جامد تبدیل میشه مثل روزهای خیلی سرد که بخار آب تبدیل میشه به برفک روی برگ گلها و گیاها شما میبینید، یا حتی پشت شیشه پنجرتون همین اتفاق ممکنه دیده باشید. بخار آب که یه گازه تبدیل میشه به جامد به شکل چی؟ برفک. این تو روزهای سرد اتفاق میفته، گرما از دست میده بخار آب و به شکل برفک روی اجسام ظاهر میشه. اسماشو حتما بلد باشید، بدونید کدوم گرماگیره یعنی مثبته و کدوم گرمادهه یعنی منفیه. اما گفتیم امروز به طور خاص فقط میخوایم راجع به ذوب صحبت کنیم. فرایند ذوب همونطور که قبلا گفتیم در یه دمای معینی، یعنی هر جسم جامدی وقتی بهش گرما میدیم دماش هی بالا میره زیاد میشه به نقطه ذوبش که رسید دیگه از اون به بعد شما هر چی بهش گرما بدید دما تغییری نمیکنه و فقط گرمایی که میدید صرف ذوب شدن اون ماده میشه، یعنی از حالت جامد به مایع. فرمول محاسبش گفتیم دیگه این نیست، پس چجوری محاسبه میشه؟ از این فرمول MLF اینجا یه نقطه یا علامت ضرب میذاریم، میگیم گرمایی که برای ذوب لازمه که واحد ژوله از اینجا به دست میاد که جرم ماده بر حسب کیلوگرم و شما باید در LF که بهش میگیم گرمای نهان ذوب، حالا میگم چیه، واحد ژول بر کیلوگرم ضرب کنید. بچه‌ها گرمای نهان ذوب اگه برید تو کتابتون ببینین یه جدول داره، برای هر ماده‌ای نقطه ذوب و گرمای نهان ذوبش رو نوشته. یعنی میگه وقتی ماده رسید به نقطه ذوبش، حالا اگر شما بهش گرما بدید انقدر به 1 کیلوگرمش گرما بدید تا اون کاملا ذوب بشه، مقدار گرمای نهان ذوب اون ماده چی میشه؟ به دست میاد. پس گرمایی که به 1 کیلوگرم از ماده میدیم تا به طور کامل اون ماده رو چیکار کنیم؟ ذوب کنیم. توی جدول بچه همیشه جدول رو خیلی دقت کنید، واحداشو خیلی خوب ملاحظه کنید. نوشته کیلوژول بر کیلوگرم، پس این باید تبدیل بشه توی فرمولتون به ژول بر کیلوگرم، یعنی ضرب در 1000 یا 10 به توان 3 فراموشتون نشه و بعد ضربش کنید تو جرم بر حسب کیلوگرم تا مقدار گرما رو به دست بیارید.
حالا با یه مثال اینو بهتر بفهمیم. این مثال کتابه بچه‌ها. حتما مسئله های کتاب، تمرین های کتاب رفرنس اصلی شما و هر معلمیه که داره سوال طرح میکنه. اول کتاب خوب یاد بگیرید. مسئله ها، تمرین ها، مثال های حل شده، مثال های داخل کتاب، مثال های آخر هر فصل، اینا رو خوب یاد بگیرید. بعد برید نمونه سوال های دیگه و کتاب های کمک آموزش. الان این مشابه سوال کتابه. میگه یه قطعه فلز گالیوم که جرمش 40 گرمه، پس امو داده 40 گرم، باید به کیلوگرم تبدیل کنم، ضرب در 10 به توان منهای 3 یا تقسیم بر 1000 که بشه، میشه 400 چی؟ کیلوگرم. میگه تو دمای 20 درجه شروع میکنه به ذوب. خب از اینجا من میفهمم نقطه ذوبش یا دمای ذوبش 20 درجه است، ولی تو این سوال من بهش احتیاجی ندارم. اینو برای اطلاعات بیشتر داده ولی استفاده نمیشه. تو سوالای ترکیبی که حالا بعدم بهتون میگم حتما ما اینو استفاده میکنیم. میگه چقدر گرما بهش بدیم، پس کیو رو نداریم، گرما رو نداریم، تا کاملا این مقدار گالیوم ذوب بشه. گرمای نهان ذوبمون هم داده 80 کیلوژول بر کیلوگرم. دوباره گفتم بهتون چون واحد اصلی نیست، ضرب در 1000 یا 10 به توان 3 بکنید و بعد بذاریدش داخل فرمول. فرمولم که اینجا ملاحظه میکنین کیو مساوی MLF. کیو رو ندارم، جرمم شد 400. من اعشاری یا کسری میتونم هر دو بنویسم. 80,000 یا 80 ضرب در 10 به توان 3. ساده که بکنید دو تا صفر را با هم ساده میشه 3200 ژول. این به این معناست که برای اینکه من 40 گرم از گالیوم رو به طور کامل ذوب کنم به 3200 ژول گرما نیاز دارم تا از حالت جامد اینو به حالت مایع تبدیل کنم. امیدوارم این ویدیو به دردتون خورده باشه، استفاده کنید، خودتون تمرین های مشابه این حل کنین و درس رو به طور کامل یاد بگیرین. ممنون از اینکه همراهمون بودین. تا ویدیوی بعدی که ادامه این درسه، خدا نگهدارتون، خسته نباشید.